درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با یه آموزش موتیف بسیار ساده در عین حال بسیار زیبا و البته کاربردی. موتیف گل ذرتی است. قبلا یک موتیف گل ذرتی رو براتون گذاشتم، آموزش رو، حالا لینکش رو براتون میذارم، میتونید برید اون آموزش رو هم. بسیار زیبا برای کوسن، برای ژاکت، حتی میتونید برای دستکش. من از کانوا آکریل تاپ و قلاب شماره 3 استفاده کردم. رنگ بندی هم که کاملا سلیقه‌ای هستش. خب بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. ممنون میشم که لایک کنی ویدیو رو و سابسکرایب هم یادتون نره. برای شروع بافتمون یک حلقه جادویی میزنیم، یک زنجیره و درون حلقه شروع به بافت میکنیم. 8 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. نخ حلقه رو میکشم. 1 2 3 4 5 6 7 8 بست میزنم به اولین پایه کوتاهی که بافتیم. به این صورت. در ادامه بافتم برای شروع رج دوم یک زنجیره میزنم. همینجا 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. میام روی پایه بعدی تکرار میکنم. 2 تا پایه کوتاه. توی این رج روی هر کدوم از پایه هامون 2 تا پایه کوتاه میبافیم و در نهایت باید 16 تا پایه کوتاه داشته باشیم. در آخر رج بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه و یک زنجیره، نخمون رو قطعش میکنیم. برای شروع رج سوم با رنگ کرم بافتم رو ادامه میدم. از روی یکی از پایه ها فرقی نمیکنه وارد میشم و 3 تا پایه بلند میبافیم. میتونید با زنجیره 3 زنجیره هم شروع کنید بافتتون رو. 1 2 و 3. قلاب رو در میارم، بست میزنم به اولین پایه بلندم و به این صورت یک پایه ذرتی میبافم. 1 2 زنجیره برای فاصله، میام روی پایه بعدی تکرار میکنم. 1 2 و 3 پایه بلند یک جا میبافم، بست میزنم روی اولین پایه بلندم، یک پایه ذرتی، 2 تا زنجیره و بافت رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. در نهایت ما باید 16 تا پایه ذرتی داشته باشیم و 16 تا فضای 2 زنجیره‌ای. به این صورت و دور تا دور کاملش میکنم. در آخر رج 2 تا زنجیره رو زدیم، بست میزنیم به اولین پایه ذرتیمون و یک زنجیره میزنیم، نخمون رو قطعش میکنیم. به این صورت. برای شروع رج از یکی از فضاهای زنجیره شروع میکنیم و با پایه بلند ایستاده شروع کردم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. میام توی فضای زنجیره بعدی تکرار میکنم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند. توی این رج به همین روش وارد همه فضاهای زنجیره میشیم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند میبافیم. در واقع ما پایه وی شکل میبافیم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند و به این صورت تکرار میکنم و در آخر رج بست میزنیم به اولین پایه بلندمون، یک زنجیره، نخمون رو به این صورت قطعش میکنیم. رج پنجم من با رنگ قرمز کارم رو ادامه میدم. از فضای 2 زنجیره‌ای وارد میشیم و
شروع به بافت میکنیم. پایه بلند میتونید با 3 تا زنجیره هم شروع کنید. 5 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 و 5. حالا با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافیم. بست میزنیم روی اولین پایه بلند و یک پاپگورن میزنیم. 1 2 3 زنجیره. میام در فضای زنجیره بعدی. فقط توی فضاهای وی شکلمون، یعنی فضای 2 زنجیره‌ای بافت زده میشه. 1 2 3 4 و 5. قلاب رو در میاریم، بست میزنیم به اولین پایه بلند، یک پایه ذرتی، 1 2 3 زنجیره و به همین صورت وارد فضای 2 زنجیره‌ای بعدی میشم. 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند میبافم و بست میزنم به اولین پایه بلندم، یک پایه ذرتی، 1 2 3 زنجیره و بافت رو توی همه فضاهای 2 زنجیره‌ای تکرار میکنم. به این ترتیب 16 تا پایه ذرتی بافتم، بینشون 3 تا زنجیره فاصله زدم. 3 تا زنجیره آخر رو هم میزنم، میام بست میزنم روی اولین پایه ذرتی، در واقع روی اولین پایه بعدش بست میزنم، یک زنجیره و نخم رو اینجا قطعش میکنم. به این صورت با رنگ بعدی کارمون رو ادامه میدیم. برای شروع رد ششم از یکی از فضاهای 3 زنجیره‌ای وارد میشم و 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. فضای بعدی 3 پایه بلند، 1 2 3. فضای بعد 3 پایه بلند، 1 2 و 3. تو 3 تا فضا هر کدوم 3 تا پایه بلند بافتم. توی فضای 4م میشه گوشه بافتم، 1 2 3 پایه بلند، 1 2 زنجیره، همونجا 3 تا پایه دیگه، 1 2 و 3. تکرار میکنم بافت رو توی 3 تا پایه بعد، هر کدوم 3 پایه بلند، 1 تو 3 فضای بعد، 2 و 3 فضای بعدی، 1 2 3 فضای بعد، 1 2 و 3. فضای 4م میشه گوشه بافتن، 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 زنجیره میزنم، همونجا 3 تا پایه بلند بعد میزنم، 1 2 و 3. ببینید 2 تا گوشه بافتم رو تکرار کردم و تکرار میکنم در 3 تا فضای بعدی هر کدوم 3 تا پایه بلند رو. به همین صورت تو 3 تا فضا 1 2 3 پایه بلند میبافم، 3 تا. در فضای 4م گوشه بافتم رو تشکیل میدم، به همین صورت کامل میکنم. در فضای آخرم 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند بافتم، بست میزنم روی اولین پایه بلندم. حالا از این به بعد دوستان هر اندازه که دوست داشته باشید میتونید موتیفتون رو بزرگتر کنید. من با 2 تا پایه بسته دیگه، 3 تا پایه بسته دیگه وارد فضای بین 2 تا دسته ها میشم و 1 2 3 زنجیره میزنم، همونجا 2 تا پایه بلند دیگه، 1 و 2 که رو هم بشه، 3 تا پایه بلند، 1 زنجیره میزنم که کشیدگی ایجاد نشه توی بافتم، 1 2 و 3.
یک زنجیره، فضای بعدی 1 2 و 3 یک زنجیره. در فضای زنجیره گوشه بافت رو تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند 1 2 و 3 1 2 زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند دیگه 1 2 و 3 یک زنجیره میزنم، میام توی فضای بین 2 تا دسته بعدی تکرار میکنم 3 تا پایه بلند رو، یک زنجیره. ببینید این الان گوشه یکی از گوشه های بافت من هست و به همین روش ادامه میدم. فضای بعدی 3 تا پایه بلند 1 2 و 3 یک زنجیره. تو 2 تا فضای بعد هم هر کدوم 3 تا پایه بلند میبافم. به این صورت یک زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره گوشه تکرار میکنم 3 تا پایه بلند، گوشه دوممون هست 1 و 2 زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند دیگه 1 در واقع الگوی موتیف مادر بزرگ هست. همونطور که گفتم هر اندازه که دوست داشتید میتونید بزرگش کنید. یک زنجیره میزنم، وارد فضای بین 2 تا دسته بعدی میشم، بافت رو تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند یک زنجیره و به همین روش الان ببینید 2 تا گوشه بافتم کامل شده و به همین ترتیب 2 تا گوشه دیگر رو کامل میکنیم. خب به این صورت رج رو به اتمام رسوندم، میام بست میزنم روی اولین سومین زنجیره شروع رجه و نخم رو اینجا قطعش میکنم و میبرم پشت بافت. خب عزیزان این هم از پایان بسیار زیبای موتیف گل ذرتیمون. امیدوارم که از این آموزشم خوشتون اومده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.